من نمیدانم که چرا میگویند اسب حیوان نجیبی است، کبوتر زیباست و چرا در قفس هیچ کسی کرکس نیست. گل شبدر چه کم از لاله قرمز دارد. چشمها را باید شست، جور دگر باید دید. واژه ها را باید شست، واژه باید خود باد. واژه باید خود باران باشد. چترها را باید بست، زیر باران باید رفت. فکر را، خاطره را زیر باران باید برد. با همه مردم شهر زیر باران باید رفت. دوست را زیر باران باید دید. عشق را زیر باران باید جست. زیر باران باید با زن خوابید. زیر باران باید بازی کرد. زیر باران باید چیز نوشت، حرف زد، نیلوفر کاشت. زندگی تر شدن پی در پی، زندگی آبتنی کردن در حوضچه اکنون است. رختها را بکنید، آب در یک قدمی است. روشنی را بچشید، شب یک دهکده را وزن کنید. خواب یک آهو را، گرمی لانه لک لک را ادراک کنید. روی قانون چمن پا نگذارید. در مستان گره زایگه را باز کنید و دهان را بگشایید اگر ماه در آمد. و نگوییم که شب چیز بدی است، و نگوییم که شب تاب ندارد خبر از بینش باغ. و بیاریم سبد، ببریم این همه سرخ، این همه سبز. صبحها نان و پنیرک بخوریم و بکاریم نهالی سر هر پیچ کلام و بپاشیم میان دو هجا تخم سکوت و نخوانیم کتابی که در آن باد نمی آید و کتابی که در آن پوست شبنم تر نیست و کتابی که در آن یاخته ها بی بعدند و نخواهیم مگس از سر انگشت طبیعت بپرد و نخواهیم پلنگ از در خلقت برود بیرون و بدانیم اگر کرم نبود زندگی چیزی کم داشت و اگر خون نبود لطمه میخورد به بالای درخت و اگر مرگ نبود دست ما در پی چیزی میگشت و بدانیم اگر نور نبود منطق زنده پرواز دگرگون میشد و بدانیم که پیش از مرجان خلایی بود در اندیشه دریاها و نپرسیم کجاییم. بو کنیم اطلسی تازه بیمارستان را و نپرسیم که فواره اقبال کجاست و نپرسیم چرا قلب حقیقت آبی است و نپرسیم پدرهای پدرها چه نسیمی چه شبی داشتند. پشت سر نیست فضای زنده، پشت سر مرغ نمیخواند، پشت سر باد نمی آید، پشت سر پنجره سبز صنوبر بسته است، پشت سر روی همه فرفره ها خاک نشسته است، پشت سر خستگی تاریخ است، پشت سر خاطره موج به ساحل صدف سرد سکون می‌ریزد. لب دریا برویم، دور در آب بیاندازیم و بگیریم تراوت را از آب. ریگی از روی زمین برداریم وزن بودن را احساس کنیم. بعد نگوییم به مهتاب اگر تب داریم. دیده‌ام گاهی در تب ماه می آید پایین، می رسد دست به سقف ملکوت. دیده‌ام سحر بهتر می خواند.
گاه زخمی که به پا داشتم زیر و بم‌های زمین را به من آموخته است. گاه در بستر بیماری من حجم گل چند برابر شده است و فزونتر شده است. عطر نارنج، شعاع فانوس و نترسیم از مرگ. مرگ پایان کبوتر نیست. مرگ وارونه یک زنجره نیست. مرگ در ذهن عقابی جاری است. مرگ در آب و هوای خوش اندیشه نشیمن دارد. مرگ در ذات شب دهکده از صبح سخن میگوید. مرگ با خوشه انگور میآید به دهان. مرگ در حنجره سرخ قلو میخواند. مرگ مسئول قشنگی پر شاپرک است. مرگ گاهی ریحان میچیند، مرگ گاهی ودکا مینوشد، گاه در سایه نشسته است به ما مینگرد. و همه میدانیم ریه های لذت پر اکسیژن مرگ است. در نبندیم به روی سخن زنده تقدیر که از پشت چپرهای صدا میشنویم. پرده را برداریم، بگذاریم که احساس هوایی بخورد. بگذاریم بلوغ زیر هر بوته که میخواهد بیتوته کند. بگذاریم غریزه پی بازی برود، کفشها را بکند و به دنبال فصول از سر گلها بپرد. بگذاریم که تنهایی آواز بخواند، چیز بنویسد، به خیابان برود. ساده باشیم. ساده باشیم، چه در باجه یک بانک، چه در زیر درخت. کار ما نیست شناسایی راز گل سرخ. کار ما شاید این است که در افسون گل سرخ شناور باشیم. پشت دانایی اردو بزنیم، دست در جذبه یک برگ بشوییم و سر خوان برویم. صبحها وقتی خورشید در میآید متولد بشویم. هیجانها را پرواز دهیم. روی ادراک فضا، رنگ، صدا، پنجره گل نم بزنیم. آسمان را بنشانیم میان دو هجای هستی. ریه را از ابدیت پر خالی بکنیم. بار دانش را از دوش پرستو به زمین بگذاریم. نام را باز ستانیم از ابر، از چنار، از پشه، از تابستان. روی پای تر باران به بلندی محبت برویم. در به روی بشر و نور و گیاه و حشره باز کنیم. کار ما شاید این است که میان گل نیلوفر و قند به آواز حقیقت بدویم. خوشحالم که اومدی. 2 تا سیب، متشکرم.